داشتیم هموطن عزیز بازم صبحتان بخیر و نفت مال اینجا استودیوی ما خیلی خطرناک است و اینکه اگه طرف مطمئن هستم اگه من پایین بیفتم دیگه میشه خواب بیاب. بله می‌بینید که قالینای خیلی وطنی مقبول نظری ستم و انبار است و با اینکه امروز معلومات در کل میتیم که از چی آمد و چه قسم صنایع دستی افغانستان بر نمایش داده میشه و همچنان آماده میشه. احسان جان امروز با خود می‌داشته باشیم در مورد قالینا. من گفتم میشه بشینیم همکارا و میشه انانس بتون قبول نکنه نمیشه. بله واقعا که قالینای خیلی زیبا ساخت وطن و همچنانی که یک هموطن ما خودش مثلا چنین قالینای مقبول آماده میسازه خیلی میتونه بر ما جای افتخار بشه و حتی برای اقتصاد ما برای صادرات و واردات ما تاثیرات خود را داشته باشه. تینا یک قسم افسوسی آدم میسر قالینای مقبول را برام میگم تو باشه سایلش کنم. خیلی قالینای مقبول هست و بسیار من خیلی در اول کم کارا آوردن بسیار شما به اینکه قالینای وطنی در کل هست از هر ولایت از هر کشور فرق می داشته باشه. بله ولی این قالین‌ها واقعا خیلی عالی است تو با کیفیت. هر دوست ما میتونه هموطن ما هم میتونه که از قالینای وطنی خیلی خوب استفاده کنه. بله تینا جان اگه یادت باشه یگان وقت یگان فیلم و مثلا جایی بسیار قدیمی باشه هم یک قالینکای سرخ بسیار تیز وطنی بود و خلاص. مگر مال خوشبختانه میبینیم که انواع و اقسام و گل‌ها و طرح‌های مختلف است ساخت وطن ما و قالینای وطن ما هست که خیلی مقبول و زیبا هست. واقعا آدم خوش آدم میاد نقش و نگاری قالینای زیبا رو ببینه. بله مادیا جان فکر میکنم میمون آماده است. بله احسان جان که در کل به ما خود معلومات بده. بله به که صحبت‌های بیشتر از احسان عزیز داشته باشیم در مورد قالینای زیبا و احسان عزیز هم آماده است میان. احسان جان صبحتان بخیر در اول. احسان جان کمی طرفتر صوت شما دو گردنده موفق تلویزیون جهانی شمشاد میوان و یک سلامم به حاضرین در تالار و یک سلامم به اونایی که پشت پرده های تلویزیونشان نشستن و ما رو نگاه میکنن. برنامه خوبتانه و امید از اینکه هر کجا هستن جور صحتمند باشن و از این ویروس که داره انتشار است در امان باشن. بله همونطور است که احسان جان 1 متر فاصله مراعات کردن ما فاصله رو مراعات کردیم. فاصله مراعات چه خوب است. بله خب در کل احسان جان قالینای خیلی زیبا مقبول و ساخت وطن امروز بر ما در برنامه آوردین که خیلی زیبا است و ما و تینا رو خود شخصا خیلی خوش میاد. قالینای وطنی نه پیشتر شما هم چی کردین اقسام هر نوع قالینای وطنی از سابق قالینای وطنی به 2 نوع بود که وقت قالینای فروختن کاربار قالینای وطنی بسیار آسان بود. حالا شکر دیگه تقریبا هزارها نوع دیزاین داره. بین مثلا ما تقریبا 2-3 دکان پر کردم ماندیم باز هم یک مشتری میاد یک چی داره میخوای ما نداره. یعنی بیخی دیگه دیزاین حالا سال تقریبا 20 نوع دیزاین دیگه نو برآمده رفتن میگیره. حالا می دیزاین ها که شما میبینین سال بعدی ببینین که همین دیزاین ها دیگه یک تغییر خورده یک رنگا تغییر خورده دیزاین تغییر خورده. گرچه که این قالینا با می دیزاین های ترکی شباهت دارن قالینای وطنی ما کس ما خودمون دیزاین میتیم خودمون میبافانیم دیگه. بعضیا میاین دکان ما میاین میگن که اینا ما یک چند تخت عکس میگیریم به خارجیان نشان میدیم بازی را میبرن باز در این کشورهای ترکی مثلا که قالینای ترکی باف میشه در مثلا کشور ایران در اونجا قالینای ایرانی باف میشه باز داو چی میکنن اصل نقشه از شما هست بازی قالینا. حالا یک تخت قالین وطنی ما فکر کنین 2 دانه امیر خانم مثلا در حدود 3-4 ماه میبافه که یک تخت قالین. یک دانه قالین ایرانی ما در ظرف 1 ساعت از ماشین میبره. باز بعضیا میگن فرق قالین وطنی با ترکی چی است؟ خود مکمل گاز است. این خب پشم وطنی است پشم گوسفند است و این چیزی است که اگر مثلا سر از این آدم بشینه از این استفاده کنه همین دردایی که آدم داره شفا پیدا میکنه. با قالینای ترکی یک چیزی است که اینا مثلا حال مریضی های پیدا شده به نام روماتیسم که پای دردی کمر دردی زیادیش از اینا چه میکنه چون که 100% از او 70% نخ 30% گاز داره. بله بسیار خوب. و این گفتین که احسان جان در طول 1 ماه خانم اینال نظر به بافت است 2 نفر ما 2 نفر میبافه که یکش مثلا دو بغل قالین میشنه یکش دو بغل قالین میشنه و زیادتر این قالین‌ها که در سمت مزار شریف که در اونجا مثلا در مزار که داخل میشین طرف ایرتان میرین در اونجا 3 ولسوالی است که یکش به نام
خوجرشناس، یکش به نام دولت آباد است، یکش به نام قرقین است. در اونجا مردمای ترکمن میبافه. اما مردمای ترکمن یک مطلب است، میگم نوزادشون که در شکمشون میباشه اما میگه در شکم مادر یاد میگیره. یعنی که اما 7 ساله 8 ساله شون هم ببینید که قالین بافته شده. بله. یعنی یک شغل دیگه همیشگیشان است. بله. احسان جان، ما مثلا در زیادتر جای دیدیم که یک چیزی که میخواین نقش بندازن و نقش نگار داشته باشن، قبل از اون نقاشی میشه و طراحی میشه، با سر از اون کار میکنن. بله بله. از قالین هم قسمی هست یا بله، امی تصویراش پیش بود که ما در اونجا ذکر نکردیم که یکان دوستای ما که میفهم برنامه لایو است حتما ایفا تماس میگیرن که نه، قالینای وطنی که است قبلا از کل چیز که اول ایره نقشش چیپ کشیده میشه، بازی که این پشم این تارش که امرای پوست چهارمغز، پوست انار، یه دو جوش داده میشه طبیعت که اگر سطح لابم سردی چپه شوه رنگ از تغییر نمیکنه. باز بعدن که این بافت میشه، بعد از اینکه بافت میشه این میره باز به کارخانه ششت میره، 1000 ها سطل آب میخوره، بازی ششت میشه، بازی قیچی میشه، بازی در تکان انداخته میشه، بازی تکان میشه، بازی قیچی میشه، باز دیگه این گریایش لبکیاش چینده میشه، باز دیگه آماده میشه در دکان میگه اگر از زحمتش شما بسنجید. بله، من فکر کردم یک کارگاه که باشم شانه و برسکش هست که جور میکنن. اگر قسم باشه خب بسیار ساده شاید به ذات یک مادر یاد ساده نه، آدم از کمر میمونه. اونجا میشه بگیم در مورد تارا و پشمایی که استفاده میشه چون چند رنگ است، در کل یک رنگ دیگه قالینا کار نشده. بله بله. این تارای مختلف از کل؟ این تارای مختلف است. بله، این سه نوع تار داره. یک نوع بالاترین تارش است که پشم بلژیمی میگیم، او از کشور بلژیم میاد، بافتش در افغانستان میشه. دومینی پشم ولایتی خود ماست که اینا فعلا که میبینید اینا پشمای ولایتی خود ماست که به حساب با استفاده بگین از قالین بلژیم که استفاده از این عمر از زیادتر است. یک چیزی است که نازدانه است، 4 بغل کاوچمیک باشه در وسط انداخته شده که سر دو پای نره. و سوم است که پشم مارینوس میگیم، او پشمی است که پاکستان میاد. یا نازو که بالاتر دیگه در افغانستان خوب است که از که بالاتر است، یعنی پشم ما خوبتر است و قالین ما از هر نگاه خوب است. که با وجود از اینکه قالین ایران یک رقم قالین داره، یک تخته قالین از اون در حدود 7000 دلار قیمت داره. اما عین همون قالین ما داریم یک تخته ما 2000 دلار قیمت داره که حالا فعلا کل چیزا میگم که در حساب دلار تا بالا میشه که اگر یک بگیم افغانی بگیم بازم میگه در حساب دلار چقدر میشه. باز با وجود همین در هر نمایش ما اونا رو شکست دادیم و قالین ما دیگه بالاتر از میشه جون از نمایشگاه بودین، از نمایشگاه بودین در کجاها برگزار شده؟ نمایشگاه در بیرون افغانستان هم برگزار در بیرون از افغانستان موفقانه در آلمان، در شهر جرمن که آلمان کرد، در دوبای، در اینجا، در اندونزیا، در هندوستان، در کل جایی که برگزار شده، در هر سه، در هندوستان، در دوبای، در آلمان، در سه جای قالین وطنی ما اول بودن. بله. که 7 سال پیش که آخرین نمایش ما در چی بود که در شهر دوبای بود که در اونجا موفقانه که قالین ایرانی هم بود، خیلی قالین چینایی هم بود که موفقانه قالین وطنی ما که در اونجا هم اول شد. بله، یعنی در سطح جهان جایگاه قالین‌های افغانی جایگاه خیلی خوبی از آن خود کرده و دارد. خب این سرمایه ماست که این یک چیز هویت ماست که ما را به جهان معرفی میکنه. بله بله، بدون شک اگر قدر از این ما بفهمیم این دیگه بسیار زحمت داره. یک تخته قالین فکر کنید دو دانه خانم در ظرف 1 سال میبافه که بافت از او 100% میباشه که یعنی بسیار مایده بافت. اونم ما میفروشیم همون قالین در حدود 2000 دلار. اما قالین ایران میبافونه که میفروشه در حدود 8000 9000 دلار که اونا یک کشوری هستن که حمایه‌گر است، دارن دولتشون حمایه میکنن، اما کشور ما را بله. میزان صادرات ما چگونه هست؟ چقدر ما مثلا سالانه قالین‌های وطنی را صادر میکنیم به کشورهای دیگه در چند سال پیش بسیار خوب بود، اما روز به روز دولت کاهش است که دولت نه مثلا جناب رئیس جمهور در این باره توجه داره، نه هم رئیس صادرات تجارت که چی است نه اونا در این باره کدام توجهی دارن. دیگه قبلا که بود یعنی قالین مثلا پشم وطنی ما پروسس دادی در کشور پاکستان میشه، حالا موفقانه کل کار از در افغانستان میشه. کسایی که سال مثلا خیلی وقت پیش که بود اونا مثلا مهاجرای که از اینجا رفتن در پاکستان در اونجا میبافتن، اما امونا در افغانستان آمدن و اینجا کل کار در اینجا میشه. فقط دو مشکل داریم، همین مشکل ما را دولت اگه حل کنه، یک مشکل ما همین است که اینا مثلا در کل این مشکلات رو همگی می داشته باشه احسان جان و همیشه در مورد این قالینچه‌های خورد هم معلومات به خاطر از اینکه متفاوت از قالین‌ها هست. و همین دو قالینچه هم خودش که متوجه رنگاش تفاوت داره. نه رنگاش تفاوت نداره. این قالین وطنی که یک قسم یک رقم معلوم میشه،
میشه، اگه اینه تو پرت ازش یک چیز میشه. که یک بار ما در جنجال هم مانده بودم، قالین از پیشم برده بود، گفت قالین تفاوت داره. خب اما اگر دقیقاً اگر این سرچپه انبار شود رنگش کمی تیره میشه. اگر درست منظم برکتی بعدش نامنور شد رنگش تغییر. و همین خاطره جالب مامی است، یک روز از پیش ما یک جوره قالین بردن، پسانتر زنگ دادن گفتن قالینی را که در دکان برام پیک کردی او جوره بود، ولی که قالینی را که ما در خانه وار کردیم طاقت ما گفتم همون طاقت نیست جوره است. خانه‌شان هم در مکریان و در برنامه را میبینه، خب شاید ما را ببینه. بله. باز یک وقت در خانه‌شان رفتم که دیدم که یک شیطان باز ارش پلو به پلو انداخت، یک قسم دیگه کم اومدن گفتم والا بسیار چی است. خب شاید نیستن نافهمی هم سخت است. خب دیگه ولی که شما وارد میکنیم با شما معلوم میشه باید به کدام ترتیب هوا شد تا ترتیبش باید، چون که بعضی اگر آقایان بوده باشه خونه در خانه کم شد میشه هم نداشته میشه از خاطر بله بندازن واقعا تفاوتش خیلی زیاد میاد. بله. این دیگه قالینتون هم همونطور است یا خیلی با چیزی است که تفاوت میده؟ بله چون از لحاظ رنگ تفاوت کرده بود. قالینا که مثلا دوما که وقتی که شش میخوره در این قالینا تقریبا تا چندین ها نوع مواد در این به کار میره. مثلا میلیکو از این مواد سفید کننده است که ما را ضدعفونی میسازیم بر فعلا. شامپو از رنگ و رنگ صابون از دوی استفاده میشه. باز این که با قالین شش میشه از یک طرف جلویش از زیاد میباشه و قالینایی که شش نمیشه از دو طرف یک رقم است. قالینایی که شش میشه و این تاثیر پشم است و این قیمتی قالین زیادتر به میاد. خب این قیمت قالینتون شما اگر دو تخته باشه چند است و اوش اگر باشه دو تخته؟ قیمت قالین که تقریبا چند سال پیش خب در حدود متر $100 بود، اما بر فعلا که بازار خیلی پایین آمده، نرخ‌ها پایین آمده، در حدود متر $80 $75 است و امیر باید این برنامه را کسایی را که میبینن میگن قالین وطنی قیمت است، فعلا با اون اندازه قیمت نیست. بله در کل این قالینی که حالا اینجا شما آوردید چند متر است؟ 6 متر است، 2 متر برش 3 متر عرضش. با متر بله بله این ضرب زدن میشه. بله بسیار مقبول و بسیار زیبا و خداوند براتون توفیق بده دیگه. چی میگن در کارتون برکت بشه چون خیلی قالین‌های زیبا و دیزاین‌های مختلف نسبت به وقت‌ها رو شما در برنامه آوردین و دوستان تماشا میکنن. مطمئنا که علاقه‌مندی دارن دوستان. اما یک کم از قیمتش میترسن که شما گفتین قیمتم کم کاست. نه قال یک متر مثلا قالین ترکی رو میرن 35000 متر $35 میخرن. یک متر ترکی از خور امیال بخرن فردا پس نیم بایم کسی نمیخرن. بله. اما یک تخته قالین وطنی ما رو یک کم غیرت نمیکنن، یک چیز دیگه هم سرش پرتن، یک قالین وطنی رو بخرن. هم صنعت قالینشان پیش میره، هم کشور خودشان ترقی میکنه، اما همین قدر درک نمیکنه. اگر همین درک می داشتیم بر فعلا قالین وطنی ما در جایگاه جهان نیاز نبود که ما قالینای ترکی را بیاریم به افغانستان. شاید همین قالینای وطنی ما صادرات بیشتر می داشت به کشورهای جهان که چون که کسی که این قالین استفاده کنه باز نمیخره قالینای ترکی. بله دقیقاً کسایی هم مد جان بدادن واقعا خیلی چیز عادی بله. تیرینای عزیز اگر خودتان متوجهش نباشید چون خودت استفاده کردی از من از قالینای وطنی، هر بار که قالین وطنی ششت میخوره نمون نخش، تارش، دیزاینش و حتی رنگش خود تغییر نمیده و هم گفته هم میگه شسته رنگش مبرایه. اما از قالینای ترکی تفاوتش نمی است که هر باری که میشویی کمی همو پت قالین کمتر شده میره و میشینه قالین. بله اینمی اگر ایواز همی قالینای وطنی مثلا قالینای ترکی قالینای وطنی اگر استفاده شوه قالین وطنی مثلا 2-3 سال که استفاده میشه که مثلا سرازی هوا پارت خودتان بشین شش نمیشه یا از خود چندین ها و مواد داره و زمین پس پیش ما بیارن ما برشان شش کدام میتیم کداول کدا بهتر. بله یعنی شش هم طریقش تفاوت داره. خواهی طریقش تفاوت داره یا از خود مواد داره یا از خود کارگر داره. تو پالونه ایران میشه که تقریبا هزارها سطلات میره سرازی. بله ما در کل ببینید شما ماهانه و سالانه چقدر ما در تقریبا چند سال پیش بسیار بود تولیدهای وطنی ما بسیار بود چون که تقاضای مشتریان بسیار بود، مردم عوض قالینای ترکی وطنی را ترجیح میدادن. اما حال بر فعلا که تولیدات ما رو به کاهش است که ما قبلا در چند سال پیش ما کارگاه مثلا جای کارگاه که مثلا ایرا ببافند در کارگاه 20 نفر می باشه در قریه که می باشن ما ایرا می بافندیم در حدود مثلا سالانه ماهانه در حدود 1000 2000 3000 اما بر فعلا ما بیشتر از 1000 متر دیگه بافنده نمیتونیم به خاطر اینکه وقتی که تقاضای مشتری کم باشه ما اون رخ دیگه چیندن نمیتونیم. دقیقاً
خریداری مردم ما، خریداری هموطنان ما که در کابل هستن چقدر همراه شما است و در روزانه شما در کل چند دانه قالین وطنی را با خودشون می‌برند؟ اینال هر کس نظر به مشتری نظر به دکان خودش است. بعضی ها هست که 5-6 دکان چیندن ماندن، اما اینال یک مثلا دکانداری از خود یک چی داره، یک صداقت، یک مثلا خوشخوی مثلا آدم باشه که این گل یک خریدار که میامره به خود جذب کنه. نه که مثلا حال در هر کجا هم مشتری میره پول میده و تو نیست که قالین برش مفت بده یا مثلا تحفه بده. باز نظر به اخلاق دکاندار است که مشتری رو به خود جذب کنه. باز شکر از ما خوب است که تقریبا 2-3 دکان معلوم میشه خندروی خوشخواه هستیم با این صحبتایتان مشتری جلب بله این صحبت است که باید آدم مشتری رو جذب کنه که چون که نمونه کم از دکان برای به یک دکان دیگه. بله یک خاطر جالب که یادم آمد در رابطه با این است که یک جای رفتیم تینا جان مغازه لباس بود دیگه، دکاندار حتی قسم میده تو ولک از این دکان چیز نخری یعنی بدون از اینکه بخری نمیمانم که از دکان بر یه قسم خونه استین دیگه شما نه تو خونه استیم ما نرخ میگیم چون خود ما میگفتیم نرخ میگیم که دیگه دکان ها مثلا بسیار با مراعات باشه، خریدار که مثلا دیگه دکان ها رو ببینه امی اخلاق ما رو ببینه امی چیای ما رو یک بار درک کنه پس خودشون میگه امر آخرش چند حساب میکنی وقتی که اومد باز میفهم که طبعا میخره بعد یک چیز کم میکنیم جور میمونه میبر و یک گپ دیگه او هموطنای ما که در اینجا زندگی میکنه و هو هموطنای ما که خارج از افغانستان زندگی میکنه درک از اونها از اینو کده بیشتر است به خاطر از اینکه از وقتی که ویروس کرونا در حال انتشار شده که مثلا این کشورهای دیگه که مثلا قالین وطنی زیاد صادر میشد مردم میبردن حال که فعلا که نمیشه در کشور که فقط یگان کشور بر فعلا باز شده که مردم از کشورهای خارجی میاین میبرن از اینجا 3 تخته 4 تخته میبرن که چقدر کارگو میخوره چقدر مصرف میخوره اما میبرن به خاطر از اینکه میفهمن که قالین وطنی یک چیزی است یک چیز با ارزش هست یک چیز با ارزش هست ارزش خود دست نمیته اگر این در یک کلان حال یک دانش پرت چهار بغل کفچمیز باشه از دورم کسی ببینه میفهمه که یک قالین خوبی یک وطنی را انداختیم اگر قالین ترکی باشه خب از دورم معلوم میگه قالین ترکی است بله سلامت باشین کاش که وطنای ما همینقدر درک کنن یواز این قالینای ترکی وطنی خود ما را ترجیح بدن خرما باشه ثواب بله ان شاء الله که دوستا هم اگر میخواین قالین خیلی مقبول و زیبا در خانه‌شان انبار باشه میتونین از ساخت وطن خودمون از کارهایی که هموطنای ما واقعا زحمت میکشن در هر ولایت میتونین شما هم قالین وطنی را با خیلی قیمتی گزافتر میگه ارزان قیمت نیست قیمت قیمت نیست هم یادش بخیر هم چی میگفت غیر جلالی بیچاره هم نگفت مغفرتشون بکنم هم دیدم صبح شما یاد کردین این صبح یادم شده سلامت باشین تشکر احسان جان و تشکر از همراهی شما دوستا احسان جان از اینکه شما آمدین در برنامه ما خیلی خوش شدیم و یکی چند لحظه تونستیم سر قالینای وطنی هم استاد باشیم و قدم بزنیم به گفته همکارا و برنامه تقدیم شما دوستا کنیم اما در کل حالا میان برنامه کوتاه و در ادامه برنامه ما رو همراهی کنیم اگر با من روی در شهر آبچه اگر با من روی در شهر آبچه برنگ خون برد قالین